بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفا، الصلاة و السلام علی عباده الذین اصطفى، سیدنا و مولانا ابو القاسم محمد صلی الله علیه و آله الطیبین الطاهرین المعصومین. و ما اما بعد، قال الله تعالى في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، فضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظیما. پیش از بیان اصل مطلب یا وارد شدن به اصل مطلب، یک نکته را از حیث پیشنهاد و مشوره می‌خواهم به حضور شما دوستان، مخصوصاً هیئت امنای مسجد به عرض برسانم. اگر مورد قبول طبع ظریف و شریفتان افتاد اجرا کنید، و اگر احیانا بر مذاق و طبع شما ناسازگار آمد، در رد آن ما کدام دفاعیه‌ای و یا کدام اعتراضیه‌ای نخواهیم داشت. راستش کشور ما، مردم ما، از روزی که من حداقل در سن 53-4 سالی که رسیدم تجربه کردم و شناختم، همه روزهای ما حساس بود است. متاسفانه سرنوشت ساز با همین عبارات های پلمبه و سلمبه، خطرناک، خطرآفرین، چنان و چنین، و با همین حالت در طول این 54 سال بزرگ شدیم با وضعیت حساس، بحرانی، شکننده، ترسو و در خیلی از موارد متاسفانه نامرد. چون بیخ گوشهای ما همیشه خواندن که باید چنین باشیم، آرام باشیم، سر بلند نکنیم و هزار و یک حرف دیگر. اما گپ این است، این روزها اتفاق در جمهوری اسلامی ایران می افتد. مهاجرین ما و شما را گله‌وار، بدون جرم، خیلی هایشان را میشناسیم و میشناسید بعد از 30 سال 40 سال با اقامت های رسمی اخراج میکنند. خدا را شاهد میگیرم، صادقانه عرض میکنم، من در 2-3 روز وقت گپ تفتان و اون گردنه تنباکو، اون اردوگاه دوغارون یا مرز دوغارون و اسلام قلعه را تصور میکنم، کربلا را فراموش میکنم. پیشنهادم این است دوستا، چون تحلیل این موضوع و راست و دروغ بودن این موضوع که امروز انگی چسباندن به مهاجرین افغانستانی که اینها جاسوسند و فلانند و بهمان، این بماند برای یک روز دیگر و تحلیلگرانی که میتونن مسائل سیاسی و استخباراتی را و امنیتی را تحلیل میکنن و ارزیابی میکنن که آیا یک افغانی از تخت خواب سردار باقری و اسلامی یا وزیر دفاع سابقش میتونه با خبر شود یا نه، و چگونه میتونه این معلومات را در یک شب از 10-12 نفر سردار برجسته به اسرائیل منتقل کنه. آیا یک افغانی بیچاره، بی‌پناه، بی‌خانه این توان را داره؟ ما هم عقل داریم. اگر در وطن ما جنگ بوده، اگر در وطن ما آوارگی بوده، ویرانی بوده، ولی الحمدلله مغزهای ما، فکرهای ما، ذهنهای ما
باز است. ما میفهمیم حرف راست را از ناراست، حرف درست را از حرف کج. من میخواهم پیشنهاد کنم دوستا، دکترهای بزرگوار جناب هر دو عادلی و هیئت امنا، این نظر روز عاشورا را اگر امکان دارد، اگر میتونید سایر هیئت را به نحو راضی کنید، این نظر را گوشت کوچه و پلو چلو برای یک چاشتی روز یکشنبه نکنید. اینا در جاهای دیگه هم اگر برم میگویم و تا جایی که رفتم گفتم و شما هم این پیشنهاد را میکنم، این را هزینه کنید برای اون بیچاره ها و زنانی که شوهرانشان در ایران موندن یا اولادهایی که پدرانشان در ایران ماندن یا اینجا آمدن ولی اولاد و اطفال در اونجا ماندن. لذا من پیشنهاد را به شما می نمایم. گفتم در اختیار کردن آن و در انتخاب آن شما اختیار کامل را داریم که صلاح مملکت خویش خسروان دارد، ولی به یقین میگویم رضایت خدا و امام حسین در این کار بیشتر جلب می شود تا بر اطعام در روز عاشورا. صلوات اینایت. یکی از سوالهای اساسی و جدی که ذهن جوان و جستجوگر جامعه امروز ما مطرح میکنن و در فضاهای مجازی هم خیلی برجسته مطرح می شود، این است که بعد از 1000 و نزدیک 200 سال چه نیازی به این جمع و جماعت سازی، چه نیازی به علمکشی، چه نیازی به این همه آه و ناله و سوز، یا به عبارت دیگر ضرورت بازخوانی عاشورا در دورانی که ما هستیم، در روزگاری که ما در او عمر را سپری می نماییم چیست؟ چی معضلی از معضلات ما را عاشورا و محرم می تواند حل کند؟ چی مشکلی از مشکلات مردم ما را محرم و عاشورا می تواند حل کند که ما هر سال بیاییم علمی برافرازیم و قلمی و درمی هم برای احتزاز این علم خرج و هزینه نماییم. چون فرصت بسیار محدود است، ما هم کلی و هم فهرستوار میخواهم مرور کنم مواردی را که میتواند دلیل قانع کننده بر زنده نگه داشتن پرچم عاشورا و مکتب عاشورا باشد. ما بیشتر از منظر تاریخ و قصه‌گویی به عاشورا و محرم پرداخته ایم تا اینکه نظری داشته باشیم بر عبرت‌ها و پیام‌ها و جنبه‌های سازندگی که در این قیام و انقلاب وجود داشته است. بگذاریم از این که بحث بسیار کلانی علمی هست بین عالمان که آیا اصلا قیام بوده یا یک خیزش بوده یا انقلاب بوده یا نبوده. هر کدام معیارهای خویش را دارن برای تبیین مراد و مرامشان، اما ما از منظر اعتقادی و باور دینی که داریم میخواهیم
به این رویداد تاریخی نگاه کنیم، اما نه نگاهی صرف قصه‌گویی، صرف تعزیه‌داری، صرف دلسوزی فقط، بلکه در عاشورا بحث‌های عاطفی وجود داشتند. اسارت بودن، تشنگی بودن، دربدری بودن، خیمه آتش زدن بودن، ترسیدن اطفال از دشمن بودن. اینها بحث‌های عاطفی هست. قطعاً با گفتن اینها، آنهایی که شمه از انسانیت درش وجود دارند هم محزون و پریشان می شود، هم اشک می ریزد. اما در آن طرف دیگر این قضیه بحث‌های کلان سیاسی، دینی، اجتماعی و اقتصادی هم مطرح بوده است. چون امام حسین در روزگاری زندگی می نماید و نفس می کشد که مردمان از 4 سو بر میراث پیامبر نان و زمین و فدک فقط نیست، میراث معنوی و مادی پیغمبر هجوم آوردند. بحران اقتصادی به وجود آمده است در دنیای اسلام، بحران سیاسی به وجود آمده است در دنیای اسلام، بحران فرهنگی به وجود آمده است در دنیای اسلام و از همه مهمتر بحران دینی و زعامت دینی هم به وجود آمده است. لذاست که او وظیفه خود می‌داند تا در چنین شرایطی و از چنین محیطی پا از مدینه بیرون بگذارد، از مکه بیرون بگذارد، راهی سرزمین کربلا شود. نیاز امروز جامعه ما به عاشورا یک فهم دقیق و عمیق از عاشوراست. یعنی ما تا هنوز اگر با اون بخش‌های ظاهری این حرکت اهتمام ورزیده ایم، اهتمام کرده ایم، توجه کرده ایم، به بخش‌های از عاطفی این قضایا اگر بیشتر پرداخته شده است، خوب است که بعد از این لایه‌های پنهان این واقعه و این اتفاق مهم در جهان اسلام بازخوانی و بازنشر و با توجه به مطالبات فکری و ذهنی جامعه مطالب خلق شود و وجود آورده شود و به مردم گفته شود تا اونهایی که با استفاده از ذهنیت پاک جوانان در فضاهای مجازی بعضی غلط فهمی ها و بعضی از مسائل را سطحی نگرانه نگاه میکنن تا بین جوانان و جامعه و بین مفاهیم دینی و ارزش‌های دینی جدایی اندازن، این فرصت برای اونها به وجود نیاید، یا حداقل ما برای جامعه خود و جوانان خود و ذهن پرسشگر امروز جامعه جواب درست و قناعت بخشی داشته باشیم. بخش عظیمی از جامعه ما یا به لحاظ همون عادات و فرهنگ و فهمی که دارن هیچ مشکلی با عاشورا و محرم ندارن، اما دغدغه اندکی که وجود دارد در میان جوانان و کسانی است که تازه الفبای فکری اونها شکل میگیرد. فرق نمی کند این گمراهی در استرالیا باشد یا در فرض کنید که آلمان یا در کابل، و مبلغین بیدینی و اباحه‌گری هم متاسفانه میبینیم که بدون توجه به خیلی از مسائل مطالب را اشاعه و پخش میکنند. این در حالی است که همین مبلغین بدون مزد یا مزدوران بدون مزد، یکی از گپ‌هایشان این است که آزادی فکر و اندیشه. اگر واقعا شما به این اصل معتقد هستین که آزادی فکر و اندیشه
خب بگذارید این مردم هم این فکر و اندیشه رو قبول کردن دیگه. شما و همون اندیشه جدید یا یافته جدیدتان برید، اگر در هر جا که هستین باشین، در هر دینی که هستین باشین. لکم دینکم ولی دین. دین شما برای شما، دین این مردم. چرا شما هر روز می آیین به اصطلاح مدتبر خشخاش بگذارین؟ اون ذره‌بینیتان را گرفته که در کجای این مسائل دینی یکان خورده ریز اشکالی وجود داره که او را برجسته کنیم که بله چنین و چنان. ما هم ادعا نداریم، یعنی ما این نوعی، همه آنهایی که به نحوی معرفی دین یا به اصطلاح تبلیغ دین را بر عهده دارند، ما هم ادعای را نداریم که تمام آنچه را که ما گفتیم یا از دین میفهمیم کما هو حق و همین هست. ممکنه بعضی مسائل، بعضی مشکلات ها باشه، خرافات گرایی هم هست، بعضی ناهنجاری ها هم وجود داره، بعضی بد ارزش ها، بدی ها هم وارد ارزش های دینی و اسلامی شده است. مشکلی نداریم در این قسمت. در خود اروپا، در مدرن ترین جای، در فرانسه حتما تصویرهای تلویزیونی رو دیدین و پولی که قلف بسته میکنه بهش، میلیون ها قفل بستن مردم مدرن فرانسه که حاجت بگیرن. از این کارا در انجام شده. چی مشکل داره؟ در فرانسه، در آلمان، در آمریکایش هم بالاخره فالگر و تعویض نویس و رمال و طالبین وجود داره. اینجا وجود داره. اصلا در کجای دین آمده؟ کدام مبلغ گفته که بالاخره اینها از دین هست؟ نه. قل اعوذ برب الناس ملک الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس. ما شر خناس و وسواس و همه اونهایی که بالاخره راه واقعی را از راه ناواقع، اشتباه یا جدا می نمایند، به خدا پناه میبریم. قل اعوذ برب الناس. پس یکی از ضروریاتی که ما، نیازهایی که ما به عاشورا داریم، فهم دقیق و عمیق دوباره عاشوراست. جلوگیری از تحریف و از سطحی نگری. بحثی دیگری که ما نیازی به بازخوانی عاشورا داریم یا عامل دیگری که ما را وامی دارد تا ما حادثه عاشورا را یک بار دیگر از نو بخوانیم. از نو یعنی مدرن کنیم، با توجه به عصر خود تفسیر و تحلیل کنیم. وارد ادبیات و گفتمان امروز نماییم، دوری از سطحی نگری و پرهیز از بعضی گپایی است که انجام شده. مثلا قبلا ما میشنیدیم که میگفتن که امام حسین برای نجات امتش شهید شده. نجات امتش از دوزخ و بهشت میبرن. بله، نجات امت اگر تعبیر این باشد که راه را برای امتش، راه را برای پیروانش، هدف را برای پیروانش، مقصد را برای پیروانش نشان داده است، این درست. ولی اگر گپ این باشد که امام حسین کفاره گناهان منه، گناهان شما یا گناهان شیعیان خوده، شیعی امام حسین هر غلطی که کرد حق داره، یک همچین چیزی نیست. شیعی امام حسین حق نداره پا از مسیری که امام حسین گذاشت جای دیگه بگذاره، در مسیری دیگه بگذاره، در راه دیگه بگذاره. چی برسد به این که امام حسین بازور شیعه گفته بیاید مثلا نجات بدی از گناهانش هم تیر شود. جناب استاد فیاض در مورد نماز یکی از فریضه های مهم اسلامی گپ زدن و مفصل و طولانی و درست هم گپ زدن. قبلا رایج بود، حالا در سالهای اخیر کمتر شده. سقاخانه ها بود، دسته های عجیب و غریب سینه زنی و علم کشی و رفتن تا ساعت های 3 و 4 صبح در بیرون از حسینیه. بعد که می آمدن در خانه، جوانا خواب بودن، می خوابیدن ساعت 10-11 صبح. نماز چی؟ ولی دسته رفته بود. آقا عزاداری، دسته، سینه زنی اینها مستحب است. یعنی اگر انجام شد خدا ثواب میده برای ما و شما، اما اگر انجام نشد عذاب نداره.
گناه نداره، ولی نماز واجبه، فرض هست. عمدن اگر احیانا حتی سهونش هم اگر انجام نشود بعداً باید به یک نحوی جبران شود، چی برسه عمدن که دیگه گناهان کبیره هست دیگه. اولین ستون اسلام، اولین رکن اسلام هم هست. بنی الاسلام علی خمس، الصلاة اولها صلاة. پس ما نباید تقلیل بدیم عاشورا را، کربلا را. اینها وقتی اسوه الگو، معنایش این است که اینها نباید در سطح بسیار پایین تقلیل پیدا کنه و هر کس به خاطر توجیه اعمال خود بیاید به اصطلاح از امام حسین و حرکتش بهره برداری نماید. 3. ارتباط عاشورا با مسائل روز، یعنی اینکه چگونه در برابر ظالمان ایستاد، از تنهایی نترسید، از کمی نترسید، از مرگ حتی نترسید. عدالت طلبی جوامع بشری اولین و آخرین و شاید قوی‌ترین رکن بقایش رعایت عدالت است. اگر در جامعه عدالت رعایت نشود، قطعا اون جامعه ایدئال و جامعه مطلوب نخواهد بود. حق بخشی غصب شود، حالا به نامهای مختلف، به نامهای نژاد یا مذهب یا گرایش‌های فکری و سایر مسائل گوناگون. اینها مسائلی است که ما میتونیم از عاشورا استخراج و از او به عنوان سرلوحه زندگی خویش قرار بدهیم. 4مین نیازی که به بازخوانی عاشورا احساس می شود تربیت نسل جدید است. نسل جدید، من البته با همه احترامی که به نسل جدید دارم و قبولی که دارم با توجه به توانایی‌ها و ظرفیت‌هایشان، درست است که من فرزند زمان خویشم از 50 سال پیش با فکر و اندیشه 50 سال پیش ممکنه بعضی قضاوت‌ها را بکنم، اما آنچه را که می‌خواهم بگویم این است که جوانان عزیز، شما هم با عاشورا برین بخوانید. با خواندن 2-3 تا پست فیسبوکی 4-5 سطری شما به عمقی به اصطلاح عاشورا و اهداف عاشورا و مسائلی که در عاشورا وجود داشتن آشنایی کامل پیدا نمیتوانید. ممکن است 3-4 کلمه و اصطلاح رنگارنگی مطابق ذوق شما در فیسبوک های بعضی از افراد مشاهده شود، اما این تمام مطلب هم نیست. به قول مردم های ما و شما هر دو روی صفحه را بخوانید، او زمان قضاوت کنید که واقعا این کار درست بوده با توجه به اون شرایط و اون روزگار یا نه. حالا ما نیاز داریم به درسگیری و عبرتگیری از اون روزگار یا نه؟ چون خیلی از بزرگان ما شنیده ایم و دیده ایم که بالاخره تمسک کردن به رفتار عبدالله حسین. گفتن هر ملتی، هر مردمی اگر بخواهند به رفاه اقتصادی حتی برسن، به عزت برسن، به استقلال برسن، به خود باوری و خود بینی برسن، نه اون عجب و به اصطلاح تکبر، خود باوری برسن، باید مسیر را بروند که امام حسین خود از خودش گرفته که بزرگترین مرد و علمداری به اصطلاح این جنگ هست، تا اون کوچکترین سربازش که علی اصغر 6 ماه هست، هر کدامشان بالاخره برای بخشی از جامعه ما میتونه پیام داشته باشه، میتونه درس داشته باشه، میتونه الگو داشته باشه. و از همه مهمتر اتفاقا من که عاشق حوادث کربلا یا شخصیت های کربلا هستم شخصا، عاشق زینب. دلیلش چیست؟ دلیلش این است که ببینین زینب یک زنه. دلیل این است زینب یک زنه، اون طرف مرد میگه. قبلا ما و شما در مثالهای منطقه‌ای میگفتیم نرد و سن برای کار، ولی زینب یک زنه. این زینب، این زن حضرت علی پیش چشم شهید شده، امام حسن پیش چشم شهید شده، مادرش پیش چشم شهید شده. کربلا که آمدن کل حوادث کربلا رو با چشم دیدن. 2 تا فرزند خود همین حضرت زینب در کربلا شهید شدن.
در تمام سخنرانی هایی که از زینب وجود داره یک جا نگفته که از فرزند خود گفته باشه، از اولاد خود گفته باشه اولادنا اکبادنا، اولاد ما پاره های تن مایه. اولاد هر کس کیست که اولاد خود بگذاره بر اولاد کسی دیگه ولو برادر باشه و او رحم کنه. اما زینب در هیچ سخنرانی، در هیچ گفتگو از اولادش، از ستمهایی که بر خودش رفته بر بقیه رفته نمیگوید، فقط حسین. چون میداند حسین محور است، حسین اصل است. اگر اصل حفظ شد بقیه شاخه ها هم خود به خود حفظ میشه. اگر اصل را زدن، اگر محور را زدن، بقیه شاخه ها هم بالاخره از هم میپاشند و دیگر تاب مقاومت در برابر هیچ مبارزه را ندارد. آخرین نیازی که ما به عاشورا داریم، البته نیازها ممکنه خیلی بیشتر از این باشد، اما من با توجه به فهم خودم این 4-5 مورد نیازمندی را به عاشورا و ضرورت بازخوانی آن یادداشت کردم که خدمت شما بسیار مختصر و کوتاه توضیح دادم. الگوسازی برای حرکت‌های اصلاح طلبی. یکی از سخنرانی‌های امام یا یکی از پیام‌های خودی امام حسین علیه السلام این است که من به خاطر اصلاح حرکت میکنم. امارت اسلامی افغانستان هم خوب است، هم یک وزارتی به نام امر به معروف و نهی از منکر دارد و هم هزینه هنگفته را در این را مصرف می نمایند. خوب است که با توجه به اینمی اصلی که در حرکت امام حسین وجود دارد و امام حسین هم برای از بین بردن فساد، برای از بین بردن غصب‌ها، انواع غصب‌ها، تعدی‌ها، تجاوزها، نامردی‌ها حرکت را آغاز کرد. امارت اسلامی با حمایت مردم، البته یعنی انحرافات بدون حمایت مردم برداشته نمی شود. در هیچ دنیا، در هیچ جای دنیا حکومت بدون حمایت مردم موفق نبوده است. هرگاه و هر زمان و هر جا فاصله بین حکومت و مردم به وجود بیاید، از هر منظری که نگاه کنیم، او زمان مرگ حکومت ها فرا می رسد. لذاست که امارت اسلامی با توجه به این اصلی که در حرکت امام حسین علیه السلام وجود دارد، امر به معروف و نهی از منکر را با توجه به اصول و آدابی که در امر به معروف و نهی از منکر آمده است و اجرا بگذارد، قطعاً موجب فوائدی در جامعه و اصلاحاتی در رفتار و گفتار و کردار مردمان این سرزمین هم به وجود خواهد آمد. صلوات عنایت. الهی بحر قربانی، الهی بحر قربانی، به درگاهت سر آوردم، نه تنها سر به درگاهت که از سر بهتر آوردم. یا ابا عبدالله، معذرت اگر امروز چند کلمه از کربلای خود میگویم، به خدا دل ما هم خونه از پدر آمده پسر ایران است، شوهر آمده زن در جایش مانده است، اردوگاه تفتان زاهدان گردنه تن با کوه، به خدا دشت کربلاست، دردش زمان بیشتر می شود که در کشور اسلامی این اتفاق. پی اقای قد قامت برای ظهر عاشورا، برای گفتن الله اکبر، اکبر آوردم. علی
بأبي أنتم وأمي یا ابا عبدالله از معصومین روایت است گفته شده لا یومک یومک یا ابا عبدالله هیچ روز مثل روز عاشورا نیست گفته شد این روز علی اکبر است علی اکبر آمد میدان بعد از جنگ زیاد شدت تشنگی بر او فشار آورد برگشت خیمگاه صدا زد بابا خیلی تشنه‌ام دو روایت است بعضی ها گفتن امام انگشترش را به دهان علی گذاشت رفع آتش کرد بعضی ها نوشتن امام حسین علی را بغل کرد زبان در کام علی گذاشت علی دید حلق امام از او خوشتر ولا حول ولا قوة الا بالله